مسئله 475. توی این سوال لاستیک یک تایر رو نشون میده که روی یک سیستمی که باعث ثابت شدن ماشین میشه قرار گرفته. میگه اگر نیرویی که لاستیک ماشین به این نگه دارنده وارد میکنه مقدار P باشه، نیرویی که به تکیهگاه یا به پین C وارد میشه رو محاسبه کنیم. خب ابتدا من سیستم رو اگر تحلیل بکنم، ما یک عضو دو نیرویی اینجا توی OA داریم. پس این عضو دو نیرویی داره یک نیروی در راستای خود عضو به سمت این تکیهگاه وارد میکنه. اسم این نیرو رو میذارم F. خب من برای اینکه پین C رو محاسبه بکنم که چقدر بهش نیرو وارد میشه، لازمه که مقدار F رو ابتدا پیداش بکنم. خب برای پیدا کردن مقدار F من میام برای عضو ABC، یعنی برای این عضو زیر لاستیک، یه سیگما M یا گشتاور حول نقطه C مساوی 0 میگیرم. پس حول نقطه C مساوی 0 گشتاور میگیریم، میشه این نیرو ضرب در بازوش با نیروی F ضرب در بازوش بایستی برابر باشه. خب این نیرو زاویه 38 درجه با عمود هست، پس مؤلفه عمودش میشود P کوسینوس 38 درجه و مؤلفه افقیش P سینوس 38 درجه. نیروی F هم روی یک زاویه‌ای به اندازه تتا داره وارد میشه. پس من میتونم تتا رو هم ابتدا پیدا بکنم. تتا میشه تانژانت معکوس ضلع مقابل این مثلث، یعنی 10 تقسیم بر ضلع مجاورش که میشه 46 به اضافه 6، چون مثلث به این شکل هست. 46 به اضافه 6 46 به اضافه 6 میشه 52. پس 10 تقسیم بر 52 لازمه که تانژانت معکوس گرفته بشه و تتا رو ازش به دست بیاریم. خب تتا میشه تانژانت معکوس 10 تقسیم بر 52 میشه 10 و 9 دهم. پس تتا زاویهش هست 10 و 9 دهم درجه. خب حالا بریم سراغ گشتاور حول نقطه C. اگه حول نقطه C گشتاور بگیرم، یه مؤلفه افقی به صورت ساعتگرد خواهیم داشت گشتاور، یه مؤلفه عمودی هم ساعتگرد گشتاور داریم. پس می نویسم P سینوس 38 درجه ضرب در، خب فاصلش چقدر هست؟ فاصلش تا پین C می شود 46 ضرب در 46 به اضافه نیروی عمودی P کوسینوس 38 درجه ضرب در فاصلش تا پین C که هست 35 درجه. خب این گشتاور بایستی با گشتاور F برابر باشه. خود F هم تجزیه میشه به مؤلفه های افقی و عمودی. مؤلفه افقی می شود F سینوس تتا که تتا 10 و 9 دهم شد و مؤلفه عمودی F کوسینوس 10 و 9 دهم. خب پس مقدار گشتاورمون، گشتاور P رو نوشتم، گشتاور F رو بریم حساب کنیم. برابر با F سینوس 10 و 9 دهم، F سینوس 10 و 9 دهم ضرب در به صورت پاد ساعتگرد هست، ضرب در فاصلش که هست 52 به اضافه F کوسینوس 10 و 2 دهم ضرب در F کوسینوس 10 و 2 دهم ضرب در فاصلش که هست این دوتا مؤلفه کوسینوسی، فاصلش با این دوتا برابر میشه 66 ضرب در 66. خب میتونیم از این رابطه مقدار F رو بر حسب P به دست بیاریم. مقدار F میشه 46 ضرب در سینوس 38 درجه به اضافه با 35 ضرب در کوسینوس 38 درجه تقسیم بر پرانتز باز از ضرایب F فاکتور میگیرم، تقسیم بر پرانتز باز 52 ضرب در سینوس 10 و 9 دهم به اضافه با 66 ضرب در کوسینوس 10 و 9 دهم. خب مقدار F می شود ممیز 75 صدم P. خب این مقدار F. خب حالا من یک عضو دارم به این شکل، این عضو ABC که من عکس‌العمل پین C رو لازم دارم.
خب عکس‌العمل پین سی رو اگر لازم داریم من اینجا معلفه سی ایکس و سی وای میذارم و به راحتی میام و سیگما f رو تعادل رو در جهت x و y می‌نویسم. پس می‌نویسم سیگما f x برابر با 0 بایسته هرچی نیرو در جهت x هست برابر 0 قرار بگیره. خب یه نیروی سی x به سمت راست داریم توی عضو ABC، یه نیروی p سینوس 38 درجه p سینوس 38 درجه به سمت راست داریم و یه مؤلفه افقی به سمت چپ. مقدار f رو هم داریم، پس مساوی هست با ممیز 75 صدم پی مقدار f ضرب در سینوس 10.9. خب میتونیم مقدار سی x رو بر حسب p به دست بیاریم. میشه ممیز 75 صدم ضرب در سینوس 10.9 منهای با سینوس 38 درجه میشه منهای 47 صدم. سی میشه منهای ممیز 47 صدم پی. بخاطر علامت منفیش نشون میده که جهت سی x رو ما معکوس گرفتیم. خب یه سیگما اف وای برابر با 0 هم می‌نویسم. خب یه سی وای به سمت بالا داریم که یه دونه اف کوسینوس 10.9 به سمت بالا داریم. اف مقدارش هست ممیز 75 صدم پی ضرب در کوسینوس 10.9 و یه دونه پی کوسینوس 38 درجه هم رو به پایین داریم. خب میتونم مقدار سی وای رو هم از این رابطه حساب کنم. میشه کوسینوس 38 درجه منهای با ممیز 75 صدم ضرب در کوسینوس 10.9. مقدارش تقریبا میشه 5 صدم پی ممیز 5 صدم پی. این هم مقدار سی وای. حالا مقدار نیرو رو توی پین سی میخواد. من بین این دوتا میام و برایند میگیرم، یعنی پین سی نیروش میشود رادیکال ممیز 47 صدم پی به توان 2 به اضافه با 5 صدم پی به توان 2. اگر از این دوتا رادیکال بگیریم تقریبا مقدار سی میشه ممیز 40 تقریبا 8 صدم پی. پس مقدار نیروی توی پین سی تقریبا میشه 48 صدم پی.